توی تاریخ 1 مارس سال 2000 رئیس معدن متوجه میشه بهترین کارمندش به اسم جان اون روز سر کار نیومده. جان پرایس یکی از بهترین کارمندای اون معدن بود که رئیسش هم خیلی از کارش راضی بود و روش حساب باز میکرد. از اونجایی که سابقه نداشت جان بدون اینکه به کسی اطلاعی بده سر کارش حاضر نشه، رئیسش نگران میشه و شروع میکنه از همکاراش سوال پرسیدن که از جان خبری دارید یا نه. همین باعث میشه همکارای جان از اینکه نیومده سر کار نگران بشن، چون یک روز قبلش به همه گفته بود اگر من ناپدید شدم بدونید که همسرم بلایی سر من آورده. رئیس جان وقتی این حرفا رو میشنوه یاد یه خاطره‌ای میفته که چند روز قبل خود جان یعنی توی 28 فوریه 2000 تعریف کرده بود. اون خاطره این بود که جان میگه چند روز پیش روی تختم خوابیده بودم، یهو برگشتم و چشامو باز کردم دیدم همسرم پایین تختم وایساده و دستاشم پشت کمرشه. من مطمئن بودم که توی دستاش چاقو داره. وقتی که جان داشته این خاطره رو تعریف میکرده همکاراش و رئیسش میگن خب چرا از خونه فرار نکردی؟ جان میگه من اومدم پایین تختم، خواستم از اون منطقه دور بشم ولی بچه هام خونن، من فرار کنم بچه هامو چیکار میکردم؟ بعد از اینکه رئیساش و همکاراش یاد این خاطره میفتن تصمیم میگیرن برن دم خونش تا ببینن حال جان خوبه یا نه. نزدیکای صبح همکاراش میرسن دم خونش، بلافاصله میبینن ماشین جان جلوی در خونه پارکه، پس متوجه میشن که جان هم خونه است. همینطور که داشتن دور خونه چرخ میزدن یکی از همسایه های جان میاد جلوی در رو بهشون میگه من امروز صبح ندیدم که جان از خونه بیرون بیاد. پس همکاراش تصمیم میگیرن برن پشت خونه و پنجره اتاق خواب جان رو بزنن. وقتی که میبینن کسی جوابی نمیده میرن سمت در اصلی خونه. لحظه‌ای که دستگیره در رو میبینن متوجه یه رد خون میشن که انگار خشک شد و به رنگ قهوه‌ای در اومده، ولی اونا مطمئن بودن که این یه رد خونه. به خاطر همین تصمیم میگیرن به جای اینکه وارد خونه بشن زنگ بزنن به پلیس. این بهترین تصمیمشون بود، چون پشت اون در اتفاقی افتاده که یکی از بدترین جنایت‌های تاریخ استرالیا است. توی این قسمت از دارکنس تیوی میخوایم بریم سراغ پرونده کاترین مری نایت، یکی از معروفترین زنهای جهان و تاریخ استرالیا. من حسینم و سعی میکنم توی هفته 2 تا پرونده واقعی رو با تمام جزئیات براتون تعریف کنم. پس اگر به این ژانر علاقه داری منو سابسکرایب کن که یه دلگرمی بزرگی برای منه. ممنون. کاترین مری نایت توی یه شهر کوچیک به اسم آبردین توی شمال سیدنی استرالیا زندگی میکرد. اون توی سال 1971 توی یک کشتارگاه مشغول به کار میشه که عملاً کار اصلیش جدا کردن لاشه حیوانات از استخوان اونا بود. دقیقاً مثل کشتارگاه‌های خودمون توی ایران، کاترین گوشت و مغز و چشم و زبون حیوانات رو جدا میکرد و همکاراش هم همیشه نقل قول میکردن که کاترین خیلی توی کار با چاقو مهارت داره و حرفه‌ای عمل میکنه و جزو کارگرای خوب کشتارگاه محسوب میشه. کاترین هم خودش اعلام میکرده که خیلی از این کار لذت میبره و باعث خوشحالیش میشه. اما کاترین توی زندگی شخصیش و رابطه زناشوییش موفق نبود. ازدواج اول اون توی سال 1973 وقتی اتفاق میفته که توی کشتارگاه کار میکرد و با یه مردی آشنا میشه به اسم دیوید کلت که بلافاصله با هم دوست میشن و وارد رابطه میشن. دیوید یه مرد خشن و الکلی بود که هر وقت الکل میخورد شروع میکرد با کاترین دعوا کردن و زد و خورد داشتن. حالا چرا زد و خورد داشتن؟ چون هر وقت که دیوید میومد به کاترین حمله بکنه که ضربه‌ای بهش بزنه، کاترین هم 10 برابر بدتر به دیوید حمله میکرد و شروع میکرد پرت کردن وسایل به سمتش. انگار که جفتشون میخواستن توی دعوا پیروز باشن و یه رابطه تاکسیک و سمی داشتن. بالاخره توی سال 1974 کاترین دیوید رو متقاعد میکنه که با هم ازدواج کنن. با اینکه توی دوران دوستیشون رابطهشون خیلی سمی و مشکل دار بود،
ولی فکر میکردن که ازدواج میتونه گزینه خوبی براشون باشه. بنابراین دیوید و کاترین با هم ازدواج میکنن و شب اول زندگیشون مثل ما ایرانیا که میگیم شب زفاف، میرن توی اتاق و رابطه جنسی برقرار میکنن. ولی بعد از این رابطه چون دیوید مست بود همون لحظه میگیره و میخوابه. اما کاترین خیلی ناراحت میشه از اینکه دیوید خوابیده، چون همیشه دوستاشون و اطرافیانش به کاترین میگفتن ما شب اول زندگیمون 3-4 بار رابطه داشتیم. پس قرار بود که کاترین شب عروسیشو مقایسه بکنه با چیزهایی که شنیده. از اینکه دیوید یک بار این کار رو انجام داده بود و خوابیده بود، کاترین فوق‌العاده ناراحت میشه. پس تصمیم میگیره که اون شب دیوید رو خفه کنه. اما دیوید همون لحظه بیدار میشه و کلی با هم زد و خورد میکنن و در نهایت دیوید زنده میمونه. از اونجایی که عملاً کاترین داشته شب اول عروسیشون دیوید رو به قتل میرسونده، اما این زوج 10 سال با هم زندگی میکنن و توی این مدت هم صاحب 2 تا دختر میشن. در نهایت دیوید یک شب تصمیم میگیره که از خونه بره بیرون و چند وقتی ازش خبری نمیشه. انگار که میخواسته کاترین رو ترک کنه. این رفتن دیوید باعث به وجود اومدن یه افسردگی عمیقی توی کاترین میشه که باعث میشه چند ماهی توی بیمارستان بستری بشه. بعد از اینکه دوران بستری بودنش تموم میشه و میاد بیرون، تصمیم میگیره بره سراغ مکانیکی که روی ماشین دیوید کار میکرده. چون کاترین عقیده داشت تقصیر اون مکانیکه که ماشین دیوید رو درست کرده و باعث شده که دیوید سوار ماشینش بشه و کاترین رو ترک کنه. اما کاترین موفق نمیشه بلایی سر اون مکانیک بیاره. وقتی که دیوید قضیه رو متوجه میشه برمیگرده و اما بعد از یه مدت کوتاهی به طور رسمی از هم طلاق میگیرن و جدا میشن. بعد از یه مدتی که از جداییشون میگذره، کاترین با یه مرد دیگه آشنا میشه که از قضا اونم اسمش دیوید بوده. چند ماهی با هم قرار میذارن و در نهایت با هم ریل میزنن و دوستیشون شروع میشه. بعد از اینکه دوستیشون جدی میشه، دیوید آپارتمان خودش رو پس نمیداد که فقط با کاترین زندگی کنه. اون میخواست جای خودش رو نگه داره که بعضی وقتا برگرده به خونه خودش. اما این موضوع کاترین رو فوق‌العاده ناراحت و عصبی کرده بود. کاترین پیش خودش میگفت شاید دیوید داره به من خیانت میکنه که آپارتمان خودش رو پس نمیده یا دوست نداره تمام وقتش رو با من بگذرونه. کاترین برای اینکه ناراحتی خودش رو اثبات کنه و نشون بده، دست به یه کاری میزنه که عمرن به فکر من و شما برسه. یه روز که داشتن سر همین قضیه خونه با هم دعوا میکردن، کاترین سگ 2 ماهه دیوید رو ور میداره جلوی چشمای دیوید سر اونو میبره تا به دیوید نشون بده اگر ناراحت بشه چه کارایی ازش برمیاد. بچه‌ها اگه توی یه رابطه این خط قرمز محسوب نمیشه، دیگه من نمیدونم چی خط قرمز محسوب میشه. رابطه این 2 نفر ادامه پیدا میکنه که حتی بعد از یه مدتی هم صاحب یه دختر میشن. بعد از تولد دخترشون یه دعوایی بین این 2 نفر شکل میگیره که مشخص نیست سر چی بوده. اما وقتی که داشتن با هم دعوا میکردن، کاترین یه قیچی برمیداره و به شکم دیوید ضربه میزنه. همین دعوا و ضربه زدنش باعث میشه که دومین رابطه کاترین هم تموم بشه و از هم جدا بشن. کاترین بعد از تموم شدن این رابطه‌ش هم دوباره وارد یه رابطه دیگه میشه با یه مرد 44 ساله که همکارش توی کشتارگاه بوده. اونها 3 سال با هم زندگی میکنن و صاحب یه پسر بچه هم میشن. اما بچه این رابطه کاترین فراز و نشیب زیادی نداشت، چون کاترین دائما از خونه میرفت بیرون و با یه مرد دیگه‌ای به اسم جان پرایس یه رابطه پنهانی شروع کرده بود و به همسر خودش خیانت میکرد. همین خیانتش باعث میشه که همسرش متوجه بشه و از هم جدا بشن و کاترین زندگی جدیدش رو با دوست پسرش جان پرایس شروع کنه و ادامه بده. جان پرایس دوست پسر جدید کاترین صاحب 2 تا دختر بود که از رابطه قبلیش هم شکست خورده بود، اما رابطهش با کاترین داشت خوب پیش میرفت. حتی دخترای جان هم کاترین رو دوست داشتن. اونا دائما با دوستای جان بیرون میرفتن، پیکنیک میکردن و همه چیز توی رابطهشون داشت خوب پیش میرفت. جان هم توی یه معدن محلی کار میکرد و یکی از بهترین کارمندای اون معدن بود و طبیعتاً درآمد خوبی هم داشت. ظاهراً که داره رابطه این 2 نفر خوب پیش میره تا اینجا که کاترین به جان پیشنهاد میده بیا به طور رسمی با هم ازدواج کنیم. اما جان قبول نمیکنه. از اونجایی که قبلا یه ازدواج ناموفق داشت میگه دوست ندارم رابطمون انقدر جدی بشه و با هم ازدواج کنیم.
اب نداره با هم زندگی میکنیم، بچه هامونو کنار هم بزرگ میکنیم، اما ازدواج نه. همین مخالفت‌های جان باعث میشه که کاترین ناراحت بشه و اخلاقش 180 درجه تغییر کنه، بشه همون کاترین قبلی. توی همین دوران بود که همه دوستای جان متوجه شده بودن که کاترین شروع کرده بد و بیراه گفتن و ناسزا گفتن به جان. حتی کاترین توی خونه اونو کتک میزد و بهش آزارهای جسمی و فیزیکی میرسوند. بچه‌ها همونطور که تا الان فهمیدیم، وقتی که کاترین ناراحت میشه شروع میکنه با پارتنرش با انتقام جنگیدن و کارهای غیر منتظره انجام دادن. برای مثال یکی از اون کاراشو الان بهتون میگم. یه روز جان وقتی که داشته از سر کار میومده خونه، یه جعبه کمک‌های اولیه هم از سر کارش میاره خونه. کاترین شروع میکنه فیلم برداری کردن از این جعبه کمک‌های اولیه و میفرسته برای رئیسش. میگه که جان این جعبه رو از سر کارش دزدیده و آورده خونه. همین فیلم باعث میشه که جان رو بعد از 17 سال کار کردن توی اون معدن اخراج میکنن. اما بعدها مشخص میشه که این جعبه کمک‌های اولیه $20 و جان هم از سطل آشغال معدن برداشته. دوباره میتونه برگرده سر کار. اما این کار کاترین جان رو فوق‌العاده ناراحت میکنه. همین باعث میشه که کاترین رو از خونه بیرون کنه. اونا در واقع 3 ماه از هم جدا بودن. ولی کاترین همیشه راه اینو میدونست که چجوری خودش و بچه‌هاشو وارد زندگی جان کنه. میومده ازش معذرت خواهی میکرده، عذرخواهی میکرده و یه جورایی مخ جان رو میزده. اونا دوباره با هم دوست میشن. کاترین دائما داشت به جان فشار می آورد تا با هم ازدواج کنن. عملا داشت به زور خودش رو مینداخت به این مرد بیچاره. طبیعتا جان هم ازدواج رو قبول نمیکرد و فقط منجر به دعوای بیشتر و بیشتر و بیشتر بینشون میشد. حتی دوستای جان هم متوجه این مشکل و اختلاف بینشون شده بودن، چون هر سری که یه دعوایی پیش می اومد جان زنگ میزد به یکی از دوستاش و قضیه رو تعریف میکرد. واسه همین همیشه یه شاهدی داشت که خبر داشته باشه چی داره به جان میگذره. حتی دوستاش بهش میگفتن اگر دوستی تو با کاترین ادامه بدی ما دیگه باهات حرف نمیزنیم. اونقدر این بداخلاقی‌های کاترین ادامه پیدا میکنه تا بالاخره جان تصمیم میگیره زنگ بزنه به پلیس، چون میخواست کاترین رو از خونه بیرون کنه و کاترین هم قبول نمیکرد و نمیرفت. پلیسا وارد قضیه میشن و برای مدت کوتاهی کاترین رو بیرون میکنن. اما به جان میگن اگه میخوای هیچ موقع دیگه این زن وارد خونت نشه باید حکم دادگاه بگیری. به همین دلیل بعد از یه مدت کوتاهی دوباره کاترین وارد خونه جان میشه. توی فوریه سال 2000 یه دعوای دیگه بین کاترین و جان شکل میگیره، اما این سری کاترین با چاقو قفسه سینه جان رو زخمی میکنه. وقتی که پلیسا وارد قضیه میشن کاترین میگه جان میخواست منو کتک بزنه و بهم آسیب برسونه، من فقط از خودم دفاع کردم و قفسه سینه اونو زخمی کردم. انگار که جان میدونست قراره یه اتفاقی براش بیفته، چون دائما به همکاراش میگفت اگه یه بلایی سر من اومد بدونید که کار کاترینه. حتی یه روز میره توی محل کارش و برای همکاراش و رئیسش یه سری از دعواشون رو تعریف میکنه. یادتونه که پلیسا بهش گفته بودن برای اینکه هیچ موقع کاترین وارد زندگیت نشه باید بری و حکم دادگاه رو بگیری. واسه همین توی 29 فوریه 2000 جان تلاش میکنه بره اداره پلیس و اون حکم منع دادگاه رو بر علیه کاترین بگیره. همون روز بعد از اینکه جان از اداره پلیس میاد بیرون و میره سر کارش و راجع به این حکمی که قرار بود بر علیه کاترین بگیره با همکاراش صحبت میکنه، همکاراش بهش میگن ببین شب نرو خونه تا وقتی که این حکم رو نگرفتی و از لحاظ قانونی بر علیه کاترین کاری انجام ندادی خونه نرو. ولی جان برمیگرده میگه خب بچه‌هام توی خونن، من باید برم بچه‌هامو از اون خونه بیارم بیرون یا نه؟ و همون روز به همکاراش میگه اگه من سر کار نیومدم و ناپدید شدم بدونید که کاترین منو کشته. و فردای اون روز جان سر کار نمیره. اون روز جان بعد از اینکه با همکاراش صحبت میکنه برمیگرده خونه و میبینه کاترین و بچه‌ها خونه نیستن. کاترین بدون اینکه به جان بگه بچه‌ها رو فرستاده بود خونه یکی از دوستاشون، چون میخواست شب و با جان تنها باشه. جان هم از اینکه میبینه کاترین خونه نیست خوشحال‌تر میشه و شروع میکنه با همسایه‌ها و دوستاش حرف زدن تا بتونه یه ذره ذهنشو خالی کنه. جان اون روزو پیش دوستا و همسایه‌هاش میگذرونه و ساعت 11 شب برمیگرده خونه تا بخوابه.
بچه‌ها اینجاست که میرسیم به اینتروی اول ویدیو که تعریف کردم. فردای اون روز دوستای جان میان جلوی در خونه و میبینن دستگیره در خونه جان خونیه. پس تصمیم میگیرن با پلیسا تماس بگیرن. 2 افسر پلیس وارد صحنه میشن و در رو میشکونن و وارد خونه میشن. یکی از اون افسرهای پلیس میگه وقتی که وارد خونه شدم دیدم یه چیزی جلوی صورتمه که از سقف آویزون شده و مانع ورود من به خونه میشه. به خاطر همین اونو زدم کنار، بعد دستامو نگاه کردم دیدم که دستام خونی شده. اون افسر ادامه میده یه ذره که اون شی رو بررسی کردم متوجه شدم که جای 2 چشم روی اون شی هست. اونا متوجه میشن که اون پوست جانه که به صورت یکجا و قلفتی از روی بدن جان کنده شده. بچه پوست کامل بوده، از نوک پا تا سر جان رو به صورت کامل از بدنش جدا کرده بودن و وقتی که افسرها زمین رو نگاه میکنن میبینن نیمتنه جان بدون اینکه سرش سر جاش باشه با دست و پای قطع شدهش روی زمینه. بعدها توی کالبد شکافی مشخص میشه که کاترین 37 بار با چاقو به جان ضربه زده بود و دلیل مرگش هم همین 37 ضربه چاقو بوده. شاید بچه‌ها فکر کنید که دیگه از این بدتر نمیشه، اما کاترین ثابت کرده که از این بدتر هم امکان داره. وقتی که پلیسا وارد آشپزخونه میشن میبینن که کاترین میزو چیده، بشقاب گذاشته، یه ظرف غذا روی میزه که شبیه استیکه و میبینن که چند تا قابلمه هم روی گازه که زیرشون روشنه. وقتی که پلیسا سمت اون اجاق گاز میرن و در یکی از اون قابلمه ها رو باز میکنن میبینن که سر جان داخل اون قابلمه است با یه سری سبزیجات و ادویه هایی که برای آبگوشت استفاده میشه. برمیگردن سر میزی که کاترین چیده بود میبینن بغل اون بشقابا یه کاغذی هست که روش یه چیزی نوشته شده. روی هر کدوم از اون کاغذها اسم یکی از بچهای جان رو نوشته بوده و مشخص کرده بوده که هر ظرف برای کدوم بچه است. اون میخواسته جان رو به خورد بچه‌های خودش بده. بچه یه لحظه فکرشو بکنید، برای خودتون تصویرسازی بکنید. فکر میکنم این کار کاترین از سری فیلم‌های جنگیرم ترسناک‌تره. پلیسا وقتی به طور کامل خونه رو میگردن کاترین رو پیدا میکنن که هوشیار نبوده و دراز کشیده، انگار کلی قرص خورده بود و قصد اینو داشته که خودکشی بکنه. پلیسا کاترین رو انتقال میدن به بیمارستان تا حالش بهتر بشه و بتونن توی دادگاه حاضرش کنن. طبق گزارشات حمله کاترین موقعی اتفاق افتاده که جان روی تختش بوده و خوابیده بوده. بعد از ضربه‌های اولیه‌ای که به جان وارد کرده بوده، جان تلاش کرده بوده که برق اتاق رو روشن کنه چون جای دستای خونیش روی برق اتاق بوده. بعد از اینکه جان برق اتاق رو روشن کرده بود و چیزی پیدا نکرده بوده تا از خودش دفاع کنه، تلاش کرده بوده خودشو بکشونه سمت در اصلی خونه. به خاطر همین کل خونش کشیده شده بود روی زمین تا در اصلی. جان داشته سعی میکرده که از کاترین فاصله بگیره، اما کاترین دنبالش میرفته و به چاقو زدن خودش ادامه میداده. جان در نهایت تونسته بوده خودشو برسونه به در اصلی خونه، حتی در رو باز کنه و یه ذره خودشو بکشونه بیرون، اما کاترین سر میرسه و پاهای جان رو میگیره میکشونتش داخل و اون رد خونی که دوستا و همکارای جان روی دستگیره در دیده بودن جای دست خود جان بوده. بچه‌ها ضربات چاقویی که کاترین وارد کرده بود اونقدر عمیق بودن که وارد ارگان‌های داخلی بدن جان شده بودن و شریان‌های اصلیشو پاره کرده بودن. حتی کاترین بدن بدون سر جان رو هم به صورت توهین‌آمیز قرار داده بوده. مثلا دستشو گذاشته بوده روی بطری خالی آبجو و پاهاش هم به صورت زبدری روی هم قرار داده بوده. عملاً داشته نشون میداده که این آدم دائم الخمره. بچه‌ها صحنه جرم انقدر ترسناک بود و از نظر روانی روی پلیسا تاثیر میذاشته که یکی از کارکنای پلیس که داشته روی اثر انگشت اون صحنه جرم کار میکرده از شغلش استعفا میده و میره. بالاخره بعد از 3 روز کاترین توی بیمارستان به هوش میاد و تحت بازجویی قرار میگیره. کاترین توی بازجوییاش میگه من اون شب رفتم خونه، برای خودم شام درست کردم، تلویزیون نگاه کردم، رفتم حتی دوشم گرفتم، جان رو از خواب بیدار کردم، با هم یه رابطه برقرار کردیم و بعدش جان برگشت توی تخت خوابش تا بخوابه و من دیگه هیچ چیزی یادم نمیاد.
اما پلیسا نیازی به اعتراف کاترین نداشتن. اونقدر مدرک جمع کرده بودن که بدون اعتراف هم میتونستن کاترین رو محاکمه کنن. اما سوالی که پیش میاد اینه که کاترین موقعی که داشته قتل خودش رو انجام میداده صحت عقلی داشته یا نه. حتی برادر و دختر برادر کاترین هم توی دادگاه بر علیه کاترین شهادت میدن. اونا میگن که 1 سال قبل از این اتفاق کاترین با ما تماس گرفته بود و میگفت میخوام جان رو بکشم. یکی از دوستای جانم میاد تو دادگاه شهادت میده و میگه جلوی چشمای خودم کاترین به جان برگشت گفت تو هیچ موقع نمیتونی منو از خونه بیرون کنی. قبل از اینکه منو از خونه بندازی بیرون مطمئن باش که تو رو میکشم. کاترین ابتدا توی دادگاه اعلام کرد که بیگناهه، اما اواسط دادگاه به گناه خودش اعتراف کرد، اما انگیزه‌ای از قتلش به دادگاه ارائه نداد. ولی خودش و وکیلاش توی دادگاه ادعا میکنن که از نظر عقلی سالم نیست و وقتی هم که داشته قتل رو انجام میداده صحت عقلی نداشته. حتی توی طول دادگاه هم هی داد میزده، یهو ساکت میشده، خودش رو عقب جلو میکشیده که بگه من سالم نیستم. اما روانپزشکا بعد از اینکه بررسی میکنن اعلام میکنن که کاترین کاملا سالمه. حتی خود قاضی پرونده هم اینو میدونسته، چون یه مصاحبه ای از قاضی پرونده توی یوتیوب هست که برمیگرده و میگه من میدونستم که کاترین داشت نقش بازی میکرد. و در نهایت حکم کاترین مری نایت صادر میشه. اون اولین زنیه که توی تاریخ استرالیا حبس ابد بدون آزادی مشروط رو میگیره. توی سال 2006 کاترین درخواست آزادی مشروط میده و میگه این حکم برای جرمی که انجام داده سنگینه، ولی مقامات بدون هیچ چون و چرایی درخواست آزادی مشروط کاترین رو رد میکنن. دیگه دهن سرویس، میخواستی با جسد جان بیچاره چی کار کنی که میگه حبس ابد برای جرمم سنگینه؟ بچه‌ها کاترین هنوز زنده است، هنوز توی زندانه و مرتباً توی برنامه‌های کلیسای زندان شرکت میکنه و داخل یک گروه آواز زنان ناشنوا هم آواز میخونه. به پایان یکی دیگه از پرونده هامون رسیدیم. خدایی توی انتخاب پارتنر دقت کنید و از روابط سم و تاکسیک هم دوری کنید. توی دنیا کلی جنایت به خاطر همین رابطه های سمی اتفاق افتاده. بچه‌ها یه چیز مهم، اگه تا اینجای ویدیو با من همراه بودی یعنی اینکه تو از این ژانر خوشت میاد، پس منو سابسکرایب کن که یه انرژی و دلگرمی بزرگی برای منه. حتما انتقادات و پیشنهادتون رو توی کامنت با من به اشتراک بذارید و ویدیو رو لایک کنید. امیدوارم حالتون همیشه عالی و خفن باشه. تا یه پرونده دیگه، خدافظ.